همه این کاغذها رو امضا کن. میخوام طلاق تو بگیرم. رضایتت لازمه. خیلی مبارکت باشه شروین. تو و مادرت به آرزوی قلبیتون رسیدین، ولی خیلی پشیمون میشی. مطمئن باش خیلی پشیمون میشی. اتفاقا باید فکر کنی. به خاطر زنده داشتن اول این نیلو باید فکر کنی که آوردنش توی زندگی تصمیم درستی هستش یا نه. فقط نیلو ازدواج کنه، بعدش دیگه همه یه ترسام تموم میشه. نیلو خیلی احمق‌تر از این حرف هست. هیچ وقت موی دماغم نمیشه. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.